نظرت در مورد اینجا چیه؟ خونه رو خونوادش میسازن. اگه اونا خوب باشن 2 تا اتاق ساده هم خیلی قشنگ به نظر میاد. وگرنه قصرم صفایی نداره. این حرفتو باید طلا گرفت. خوشبختی رو آدما میسازن نه دیوارا. مادر جون، کاری داداش قیصر ساخت و سازی دیگه. واسه همین فکر میکنن خوشحالی. ربطی به خانواده نداره، به خونه است. دیوارا برای عزت و آبرو استوار میشن. خوشحالی ما هم به عزت و به آبروه. عزت و آبرو از خوشبختی نشأت میگیره قیصر. وگرنه هر چه قدم دیوارا رو بالا ببری فایده نداره.